اگه میخوای 10% مبلغ واریزی به حسابتو جریمه نشی، حتما این پست ما رو ببین. طبق ماده 10 قانون پایان فروشگاهی، اشخاصی که مشمول هستن حتما باید شماره حساب و شناسه یکتا دستگاه کارتخوان و درگاه پرداختشون از طریق کارگوش به سازمان اعلام کنن. پس اگه دستگاه کارتخوان داری یا درگاه الکترونیک داری مشمول هستی، حتما باید ثبت نام پایان فروشگاهیت رو انجام بدی، حتما باید ثبت نام سامان معدیانت رو انجام بدی و شناسه یکتا حافظه مالیاتی رو دریافت کنی. برای اینکه این کار رو بتونی انجام بدی، وقتی وارد این مرحله شدی، وارد قسمت جزئیات میشی. توی این قسمت مشخصات پایان فروشگاهیت رو تا مدتی که ببینی تمام پایان فروشگاهی‌ها اینجا مشخص شده. مشخصات پایان فروشگاهیت رو برمی‌داری و به کارگوشت از این طریق اضافه می‌کنی. یه نکته خیلی مهم رو هم توی کپشن برات گذاشتم که حتما بخونش. اگه می‌خوای ریسک مالیاتی تو کاهش بدی، حتما پیج ما رو فالو داشته باش. برای اینکه اطلاعیه سامان معدیان رو هم یک جا داشته باشی، اطلاعیه رو برامون کامنت کن.